بالاخره روز صفرم رسید. واو پسر، واقعا باورم نمیشه که 62 روز گذشته و الان اینجا جلوی شما وایستادم و دارم روز صفر رو رکورد میکنم و از این روز به بعد یک چپتر جدیدی در زندگی من شروع میشه. باورم نمیشه. شاید خیلیاتون که الان روی این ویدیو کلیک کردین ندونین که دقیقا روز صفر چیه و من دارم مثلا در مورد چی صحبت میکنم. چطور نمیدونی؟ دقیقا 62 روز پیش من اومدم و روی این چنل یوتیوبی که هم دارم میبینید به اسم ایلین رزی یه سری ویدیوهای شورتی رو درست کردم و تو اینستاگرام هم ریلز هایی رو درست کردم که روی این تخته‌ای که الان دارین میبینید توی صفحه عدد 62 رو نوشتم و هر روز بدون هیچ صحبت خاصی عدد رو پاک میکردم و عدد کمترش رو مینوشتم. انقدر این کار رو ادامه دادیم تا دیروز رسیدیم به روز صفر. توی این 62 روز کلی اتفاقات مختلفی افتاد. مثلا جام جهانی شروع شد، تموم شد. امتحان نهایی شروع شدن، تموم شدن. یه دور آتش بس لغو شد و نمیدونم شاید هم نشد، زدن و دوباره و الان دیگه نمیزنن. تا جایی که من الان که دارم این ویدیو رو میگیرم فعلا نمیزنن. شاید هم دارن میزنن، نمیدونم، من اخبار اینا رو چک نمیکنم. ولی بذارین دقیق واسهتون تعریف کنم که چی شد که این 62 روز شروع شد. روزی روزگاری، یعنی آبان سال 86 توی یک جای خیلی خیلی دور، یعنی مشهد، پسری زاده شد به اسم رضا. قبل از هر چیزی بذارین بهتون دقیق بگم که من کاملا میتونم یک سوپر پاور داشته باشم. یعنی چی؟ یعنی تو فیلم ها اینه ها هر موقع یکی رو دیدین که مثلا میتونه پرواز کنه، میتونه سریع بدوه، میتونه مثلا کارهای خفن کنه، چشاش لیزر بزنه، ایکس ری داره، میتونه اونم داشته باشه. یه نشونه ای دقیقاً از بد و تولد باهاشه و منم دقیقاً اینو دارم. این تیکه موها، حالا شما الان دارین نمیبینید، شاید با خودتون بگین که اصلا چی داره میگه، چون که من آرایشگرم کلی مثلا نشستیم با هم صحبت کردیم که این موهای من دیده نشه و خودم بعد هم کلی میام باش درگیرم و سعی میکنم درستش کنم. ولی شما اگه عکس بچگی من رو ببینید کاملا متوجه منظورم میشین که چیه. این بچه‌ها نه سشواره، نه ژله، نه موام شکسته، نه اتفاق خاصی افتاده. این از بچگی همین شکلی بوده، هنوزم همین شکلیه، فقط کلی خاص درستش کردم و میدونی دیگه با سشوار و اینا آدم سعی میکنم درستش. خب از داستان فوق‌العاده جذاب موهای من بخوایم بگذریم و در موردش حرف نزنم، باید بگم که من کلا از بچگی دو تا علاقه خیلی زیاد داشتم. از بچگی کلا به دوربین و فیلم برداری خیلی علاقه داشتم. حالا نه اون قدم بچگی، و همینطور هم از بچگی به ویدیو گیم هم خیلی علاقه داشتم. حالا اونقدر بچگی هم نه، ولی خب منظورم رو میگیرین دیگه، دارم در موردش حرف میزنم. در کل گذشت و من با این دوتا علاقه به شدت زیادم به گیم و فیلمبرداری و تولید محتوا بزرگ شدم تا اینکه اوایل کرونا بود که با ایشون آشنا شدم و دقیقا لحظه‌ای که اولین ویدیو رو از میا دیدم یادمه که و با خودم داشتم گفتم حاجی مگه میشه یه آدم اینقدر خفن باشه. خلاصش اینه که تو 12-13 سالگی با خودم گفتم بابا این که تونسته درست کنه، من چرا نتونم؟ منم میشینم یه ویدیو میسازم میذارم چنل یوتیوبم، که البته اون موقع متاسفانه توی این سمول سموم کده شروع کردم به ویدیو درست کردن متاسفانه، ولی خب زود از توش اومدم بیرون. خلاصه که حدوداً 4 سال خورده ای من توی سوشال مدیا فعالیت کردم با همین اسم خودم، رضا علوی، و ویدیو میساختم. ویدیو جالبی هم بود، هر هفته بلا استثنا من ویدیو میذاشتم، حتی یه تایمی بودش که هر روز و یه روز در میون هم ویدیو درست میکردم و میذاشتم. ولی خب تقریبا 3 سال پیش به این نتیجه رسیدم که این واقعا قرار نیست نتیجه بده و من به درد این کار شاید نخورم. کاملا اشتباه بود. این داستان گذشت تا جایی که توی 12 فروردین 1405 وقتی که جنگ بود، اینترنت قطع بود و منم داشتم واسه کنکور فیزیک میخوندم، شاید باورتون نشه،
در صورتی که حتی معلوم نبود کنکور کیه و هیچ برنامه خاصی هم واسش نداده بودن. با خودم یکم نشستم فکر کردم، گفتم که حاجی اون موقعی که من ویدیو درست میکردم و میذاشتم شاید بازخورد میگرفت، ولی واقعا عاشقش بودم، واقعا خفن داشتم کار میکردم و دمم گرم و خیلی خوشحال‌تر بودم اون موقع. و اینطوری شد که تصمیم گرفتم هر موقع که نت وصل شد چنل جدید یوتیوبم رو بزنم و شروع کنم خیلی بهتر، منظم‌تر و اصولی‌تر از قبل ویدیو بذارم و سعی کنم همطوری هی بهترش کنم، حتی اگر مثلا هیچ ویو هیچ بازخوردی نگیره، چون این کاریه که با دل و جون عاشقشم، میخوام تا تهش برم و انجامش بدم. وایستید میدونم الان چه تو ذهنتونه، همین الان با خودتون گفتین میخواد بره یه چنل جدید یوتیوب بزنه. خب من چه؟ من ویدیو رو میبندم میرم بیرون، من فقط می‌خواستم بدونم تا آخر 62 روز چی میشه. واستا، چون هنوز داستان 62 روز رو نگفتم. این فقط چیزی بودش که میدونی دیگه، منظورم قشنگ نمیدونم تونستم برسونم یا نه، ولی نه بابا وایستا 2 دقیقه برنج خیس کردم، الکی نیستش که. حالا چرا 62 روز؟ یه روز دیگه ای که من همونجا نشسته بودم و داشتم بازم درس میخوندم واسه خودم تو اتاقم و تاریخ دقیق امتحان نهایی رو گفته بودن که ولی تاریخ کنکور آنچنان دقیق اعلام نشده بود، اینترنت هم وصل شده بود و من کلا از بچگی یادتی دارم که مثلا یه تقویم دیواری واسه هر چیزی که دوست دارم، یعنی هر چیزی که میخواد اتفاق بیفته در آینده و واسش هیجان دارم، یه تقویم درست میکنم که رو دیواره و هر روز میام یه دونه‌ش اینطوری خط میزنم تق تق و با خودم گفتم که چرا واسه اینکی به یاد دوران طفولیت واسه شروع یوتیوب هم همچین کاری نکنم. بعد یکم دیگه با خودم فکر کردم و اون یارویی که اومد روز شمار ساخت و گذاشت اینستا رو یادم اومد که مطمئنم الان که دارم اینو میگم یه بخش خیلی زیادی از این کامنتایی که دارن روی صفحه میان، کسایی که این کامنت رو گذاشتن خیلی خیلی خوشحال میشن، چون که همشون میخواستن بگن که من دارم از رون اسکی میرم. ببین یه جورایی، ولی خب الان آیا اومدم گفتم که ایسکاتون رو گرفتم؟ نه. خلاصه آره اون اومد تو ذهنم، این اومد تو ذهنم و یه خود در موردش تحقیق کردم و گفتم که چرا که نه. این ویدیوها رو هم راستش مثلا روز شاید واقعا 5 دقیقه طول کشید و بذارین همینجا یه فان فکت خیلی جالب در مورد ویدیوها بهتون بگم. اگر شما از تقریبا فکر کنم از روز 50 خورده این کارو کردم که اگه شما از عددهای بالاتر و عددهای پایینتر ویدیوها رو پشت سر هم ببینید، اینا یک آهنگن که ویدیوها به هم دیگه وصله. یعنی شما اگه ویدیوها رو به هم دیگه بچسبونید میتونین آهنگ کاملش رو داشته باشین. چیز خیلی جالبیه، تستش کنین. مثلا برین تو پیجم اینطوری از مثلا رندوم شماره 36 رو مثلا انتخاب کنین، مثلا بیاین 36 رو کامل که دیدین و بیایم دوباره 35 رو بلا فاصله بعدش پلی کنین با دوباره 34 33 همینطوری برین جلوتر و آهنگ کامل بهتون میده. خیلی جالبه، واقعا خلاقیت به خرج دادم. حالا شما هم اگه یک کوچولو فقط توی فازش بوده باشین میبینین که کنکور هنوز گرفته نشده. پس من چی دارم میگم؟ چرا الان روز صفری؟ خب سوال کاملا درست و به جایی هم هست. گفتم اون موقع کنکور هنوز تاریخ دقیقش اعلام نشده بود و من الان یه هفته دیگه است این ویدیو اگه اشتباه نکنم شنبه باید آپلود بشه و کنکور تجربی جمعه همون هفته هستش. عجب لهجه واسه سویچ کردم، عشق کردی یا. خلاصه که اومدم بگم که من اومدم به یوتیوب دوباره و اومدم یوتیوب فارسی رو بدرم برای اولین بار و لطفاً آن سابسکرایب نکنید و اگر سابسکرایب ندارین حتما سابسکرایب کنید. برو خدا بابا نامرد حداقل ساب اون ویدیو اول بیاد ببینش، اگه خوشت نیامد اون موقع سابسکرایب کن. حله. مرسی. حرف از ویدیو شد. از این به بعد هر هفته 5 شنبه ساعت 5 ویدیو داریم و موضوعشونم خودتون به زودی میفهمید. راستی دلم خواهد تمام کسایی که توی این مدت انرژی دادن، حالا به هر شکلی فالو کردن، ساب کردن، کامنت گذاشتن، لایک کردن، هر چیز دیگه ای، یه تشکر بکنم که خیلی دمتون گرم، واقعا مرسی که هستید و امیدوارم اونایی که هم که کامنت گذاشته بودن قرار ایسکا گیری بشه و ایسکاتون رو بگیرم الکیه و تعدادشون هم خیلی زیاده، تعدادشون صفحه پر میشه
ایشالله که ضایع شده باشن. دماغ سوخته. خلاصه که چاکر شما با دورچین و مخلفات ایلین رزی هستم و هفته دیگه توی ویدیو دیگه میبینمتون. بوس بای. راستی سیبیل رو داری دیگه، گفتم یه چپتر جدید داره شروع میشه، یه تغییری بدم روی شامزام. سیبیل داره، سیبیل گذاشتم. سیبیل